اینجا بوشهر است، بندری زیبا در سواحل شمالی خلیج فارس، شهری که بیشتر ماهای سال هوایی گرم و مرطوب دارد، با مردمانی که به خونگرمی و مهمان نوازی و تننازی شهرند. مهمان نوازی بوشهری ها یک تعارف نیست، بلکه با باورها، روایت و زندگی مردم عجین است. رزق و روزی بوشهری ها با دریا عجین است و ریتم حرکت و کارشان با نغمه های دریایی هماهنگ است. این شهر یکی از مهمترین بنادر تجاری ایران است که از دیرباز پذیرای لنج ها، کشتی ها و غراب هایی بوده که از اقصا نقاط دنیا در اسکله های آن پهلو گرفتند. بازار ماهی فروشان بوشهر نیز یکی از پر رونق ترین بازارهاست. ماهی های هامور، قباد، حلوا سفید، حلوا سیاه، شیر، راشکو، شوریده، سنگسر، سبیتی، سرخو، خارو، همچنین میگو از آبزیان معروف مورد مصرف مردم بوشهر هستند. و قلیه ماهی، قلیه میگو، ماهی شکمپر، تهنداز ماهی و خساک از غذاهای معروف بوشهری هستند. بازارهای تربار با فروشندگان معاشرتی آن و بازار تهلنجی بوشهر با اجناس رنگارنگ از دیگر جذابیت‌ها برای گشتن و پیاده روی در بوشهر هستند. برای مردم بوشهر دریا فقط کسب و کار نیست، زندگی است. اینجا ساحل ریشهر یا شهر قدیم بوشهر است، منطقه‌ای در جنوب این بندر که قدمت زندگی و تمدن در آن به دوران ایلامیان و هزاره اول تا سوم پیش از میلاد میرسد و زمانی یکی از مهمترین نقاط اتصال تمدن‌های غرب و شرق بوده است. این ساحل ماسه‌ای زیبا به خصوص در ایامی که هوا مساعد است تفریحگاه مردم است. اینجا هم ساحل زیبای جفره است که در این هوای گرم و شرجی تابستانی که ما قدم به آن گذاشته ایم، محلی برای شنا و آبتنی است و کشتی ها و قایق ها تنگ غروب کنار آن لنگر انداختند. خیابان سنگ فرش شده که ساحلی بوشهر، شبانگاهان پاتوق پیر و جوانی است که می آیند تا در غروب مهمان کنار دریا باشند. این بندر زیبا دو بافت کاملا مجزا دارد، یک بافت جدید که معماری مدرن دارد و یکی هم بافت قدیمی شهر که زمانی پایتخت تجاری دریایی ایران بوده است. بافت سنتی بوشهر با کوچه پس کوچه های باریک و پیچ در پیچ از معماری اسپانیایی و ایتالیایی الهام گرفته است. این کوچه های باریک با دیوارهای بلند به خوبی باعث جریان باد می شوند و حجره ها و پنجره ها و تاخچه های همه خانه ها طوری طراحی شدند که از جریان باد بیشترین استفاده را برای خنک کردن خانه ببرند. خانه های بافت قدیمی بوشهر با سقف های بلند و درها و پنجره های هلالی ساخته شده از چوب ساج، آب نوس و دیوارها و ستون های ساخته شده از گچ، ساروج و آهک باعث خروج حرارت و رطوبت از داخل خانه به بیرون می شوند. در بوشهر مکانهای تاریخی دیگری هم هستند که بازدید آنها جذاب است. در محله بهمنی قبرستان انگلیسی ها از سال 1856 میلادی و جنگ جهانی اول به جا مانده است. اینجا هم آبنبار قوام الملک است که در سال 1272 هجری قمری و در زمان ناصرالدین شاه قاجار ساخته شده است.
عمارت ملک هم بنایی مربوط به دوره قاجار است که به دستور یکی از تجار ثروتمند بوشهری به نام محمد مهدی ملک و تجار ساخته شده و طراحی آن توسط معماران فرانسوی انجام شده است. بوشهر الماس زیبای جنوب است، نگینی درخشان بر انگشتری ایران با مردمی که زندگی با ایشان انسان را شیفته می کند. شهری که زادگاه منوچهر آتشی نیمای جنوب و صادق چوبک داستان نویس بزرگ ایران است. داریوش معمار، ایندیپندنت فارسی.